از اول بود. گفتم اگر پری بگشایم بر دشت‌های گم شده پرواز می کنم، پست و فراز را ز زیر سایه می زنم، بر اوج کوه گردش شهباز می کنم. اما چو پر بگشودم پروازگاه من قفسم. گفتم اگر لبی بگشایم گوش فلک را ز گفته پرآواز می کنم، چون طبل سخت کوفته فریاد می زنم، چون نی ز دل خروشم و اعجاز می کنم. اما چو لب بگشودم آوازهای من نفسم بود. خدا لعنت کند آنانی که آرزوهای طلایی انسانیت و بشریت را به قفس و نفس مبدل میکنند. ننگشون با